بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام ای ماه قرآن، سلام ای رمضان، سلام ای ماهی که ما در تو خیر و برکت یافتیم و از تو استفاده کردیم. سلام ای ماهی که زود سپری می شوی و ما را رها می کنی و هر سال تکرار می شوی، ولی ما نمیدانیم که سال بعد باشیم یا نه. الله میداند. لذا از خدا خواسته ایم که به ما حسن ختام نصیب فرماید و طاعت و عبادت ما را بپذیرد. درباره دعا 2 جلسه مفصل صحبت کردیم که دعا عبادته. ایها الناس، دعا ارزش داره. سلاح مؤمن دعاست. با دعا خود را به الله متصل کنید. عبودیت و بندگی خود را ثابت کنید با دعا. در خلوتگاه دعا کنید. از خدا بخواهید. مشکل شما حل می شود. دعای شما مستجاب می شود. دعا. قبل و بعد از دعا یک درودی لازم است که بر رسول الله صلی الله علیه و سلم بفرستید بعد از حمد و ستایش الهی. یعنی وقتی که میخواهید دعا کنید میگید الحمدلله، اللهم لك الحمد. حمد و ستایش از آن الله است. اللهم صل و سلم علی عبدك و نبیك محمد صلی الله علیه و سلم. دیگه اللهم، حالا دیگه بخوام. وقتی که تمام کردی میگوید اللهم لك الحمد، اللهم صل و سلم علی عبدك و نبیك محمد. خدا وعده داده که درود فرستادن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم را بپذیرد. در اول پذیرفته شد و در آخر پذیرفته شد، در وسط هم که برای خود شماست پذیرفته میشه. پس آداب دعا اینه، روش دعا کردن اینه که اولش با حمد و ستایش الله و درود بر رسول الله صلی الله علیه و سلم، بعد خواستن، التماس کردن، التجا کردن. حال اگر دیگر بیشتر کنی از صفات الهی و اسماء الله الحسنا، یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارضین یا الله یا ربی یا ستیر تمام صفات الله را بگویید، دیگه بهتره در دعا کردن. پس این روش دعا. وقت دعا، حالا رمضان هست، وقت استجابت دعاست. در حدیث صحیح داریم که انسان مؤمن زمانی که روزه می باشد دعایش مستجاب می شود تا زمانی که افطار کند. به خصوص در روز جمعه، بالاخص از بعد از ظهر جمعه تا غروب آفتاب. در جمعه ها در رمضان چند صفت با هم جمع شده. 1 روزه، 2 روز جمعه. خیلی مفیده که انسان اهل دعا باشد در اون زمان. از خدا بخواهد. به نظر شما ما بندگان احتیاج به عفو و رحمت و توفیق الهی نداریم؟ بله که داریم. احتیاج مبرم داریم. همه ما خطاکاریم، همه ما گناهکاریم. چه کسی جز الله گناهان را میبخشد؟ هیچ کس. همه ما حاجت داریم. چه کسی حاجت ما را جز الله برآورده می کند؟ الله. امن یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. وقتی که حاجت را در نصف شب، در پاس آخر شب، بین خود و خدا تنها از او میخواهی، حاجتت برآورده می کند. این دعا اینقدر مهمه. دوستان، خلاصه این که دعا صفت لاینفکی است از هر مؤمنی. امکان نداره این مؤمن هر درجه‌ای که در دنیا بخواهد داشته باشد، احتیاج به دعا دارد. فرعون با این جبروت و کبریا و ادعای عظمت نهایتاً تسلیم شد و گفت آمنت لا اله الا الذي آمنت به بنو اسرائیل و انا من المسلمین.
حالا ایمان آوردم که خدای وحده لا شریک له هست که بنی اسرائیل بهش ایمان آورده و من از جمله مسلمانانم، ولی ازش پذیرفته نشد. خدا فرمود الان، حالا دیگه، الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیه، امروز تو رو نمیپوسانیم تا اینکه عبرتی باشی برای نسل‌های بعد از خودت. بنابراین چون که ما احتیاج به دعا، احتیاج مبرم داریم، جزو برنامه روزمره ما باشد دعا کردن در نمازها وقت سجده. بین اذان و اقامه وقت قبول دعاست، استجابت دعا. روزی 5 وقت اذان میشنویم، 5 وقت هم اقامه است. ما به محض شنیدن اذان، کسی که مرد است به مسجد می رود، آن زنان هم در خانه می نشینند، سنت می خوانند و دعا می کنند تا اینکه اقامه نماز گفته شود و فرصتی است برای استجابت دعا. هم روزه رمضان هست و هم وقت استجابت دعا بین اذان و اقامه است. بنابراین بین اذان و اقامه وقت استجابت دعاست. بعد میاد اوقاتهای دیگر در پاس آخر شب. شب 3 قسمته، پاس اولش، پاس وسطش، نصف شب و پاس آخرش 1/3 آخر که به صبح نزدیکه. و اوقات دیگر، وقت نزول باران، وقت مسافرت، تمام اینها فرصتی است برای استجابت دعا. انسان دعا زیاد، دعای پدر یا والدین برای فرزندان، دعای فرزندان برای والدین، هر دو مستجابه. دعا برای کسب روزی حلال، دعا برای صحت و سلامتی، دعا برای رفع قدر که انسان خداوند منزلتش را در دنیا و آخرت بلند کند، دعا برای توفیق عبادت. یکی از دعاهای پیامبر این بود که می‌فرمود اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. خدایا کمکم کن تا ذکرت گویم، تا شکرت کنم و بهترین عبادت برای تو انجام بدهم، ولی کمکم کن. اعنی یعنی من خود تنها نمیتوانم اگر توفیق تو نباشد، پس برای عبادت هم از الله بخواه. تو او را عبادت میکنی، ولی برای عبادت کردن او باز از او تعالی بخواه سبحانه و تعالی، چون که تا توفیق او نباشد نمیتوانید او را، الله را عبادت کنید. ببینید حتی ذکر، حتی ورد که زحمتی نمیخواد، نیروی نمیخواد، انرژی نمیخواد، قدرتی نمیخواد، ولی اگر توفیق الله نباشد لب شما حرکت نمی کند به گفتن لا اله الا الله، به گفتن سبحان الله والحمد لله والله اکبر، به گفتن سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم، به گفتن استغفر الله و اتوب الیه. اگر توفیق او نباشد لب شما حرکت نمی کند. پس از او بخواهید حتی برای عبادتتون که به شما توفیق عبادت دهد. خیلی ها، یعنی برای خودشه. عبادت ما برای کیست؟ برای الله، که الله را بپرستیم، ولی برای همین عبادت هم باید از الله بخواهیم که به ما توفیق بدهد و الا نمیتوانیم. لذا توصیه رسول الله صلی الله علیه و سلم به اصحاب این بود که بعد از نمازهای آخر نماز دبر کل صلاه فراموش نکنی که بگویی اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. خدایا به من کمک کن تا شکرت کنم، ذکرت کنم، بهترین عبادت را برای تو انجام بدم. خیلی خوب. پس این مسئله دعا را دیگه بعد از این 2-3 جلسه میبندیمش که این دعا ربط تنگاتنگی به روزه دارد که خداوند در وسط آیات روزه ذکر کرده. حالا چرا وسط؟ برای اینکه دعای قبلش کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم فمن شهد منکم الشهر فلیصم، این دعای بود. و آیه بعدیش احل لکم، اول صفحه، بالای صفحه سمت راست، احل لکم لیلة الصیام، شب روزه بر شما حلال شد. چه حلال شد؟ الرفث الی نسائکم، آمیزش با همسرانتون، هم بستر شدن،
جماع حلال شد. بعد از اینکه حرام بود حرام شد، حلال شد. حال هن لباس لکم، اونها زنان شما لباس، مثل لباسی که بر تن دارید شما اون لباس شما هستند. شما هم لباس اون زنان هست، یعنی اسرار همدیگر را میدانید. خود را ستر کنید. در علم خدا گذشت که شما ممکنه به خود خیانت کنید بعد از اینکه ممنوع بود شب هم حتی آمیزش داشته باشید، ولی خداوند تخفیف قائل شد برای شما. توبه شما را پذیرفت. فتاب علیکم و عفا عنکم فالآن باشروهن. حالا می توانید در شب رمضان آمیزش داشته باشید، از بعد از غروب آفتاب تا قبل از طلوع فجر. می‌فرماید که پس حالا شما برای شما حلال گشت که با آنها مقاربت کنید. وابتغوا ما کتب الله لکم، اون چی که خداوند بر شما فرض کرده دنبال اون باشید، یعنی روزه رمضان، اهمیت آن، ادای نمازها، اعطای زکات و صدقات، اینها بر شما فرض شده. دنبال این باشید، دنبال ادای این باشید که ادا کردن این برای شما مهمه. اگر فوت شد باید قضا کنید. چه نماز فوت بشه قضاش واجبه، چه روزه فوت بشه قضاش واجبه، چه ذکر فوت بشه و همچنین هر چی فوت شد. حج قضا همینطور، قضای عبادت. پس ابتغاء یعنی خواستن. حالا شما بخورید و بیاشامید. کلوا واشربوا تا کی؟ حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. یعنی از بعد از غروب آفتاب بخورید و بیاشامید. می توانید بخورید و بیاشامید. خوردن و آشامیدن برای شما حلال است. تا کی؟ تا این که سپید دم فجر صادق از سیاهی شب بر شما فرق بین روشنایی و تاریکی برای شما واضح گردد. بعد از آن هیچی نخورید و نیاشامید و روزه باشید. و اتموا الصیام الی اللیل. روزه را یعنی نخوردن و نیاشامیدن و جماع نکردن و بدون آمیزش و اینها تا شب. الی اللیل. این روزه توأم با ذکر و تلاوت قرآن و نماز باشد تا شب. آفتاب غروب کرد شما افطار میکنید. خیلی جالبه که هم وقت سحری را به ما گفته، هم وقت روزه را به ما گفته، هم وقت شب. کی شب هست، کی روز هست. کی وقت روزه هست، کی وقت شب هست. کی روزه باشیم در روز، کی افطار کنیم بخوریم بیاشامیم در شب. آیه واضح و روشن هست. ثم اتموا الصیام الی اللیل. عادت رسول الله صلی الله علیه و سلم این بود که در آخر ماه مبارک رمضان اعتکاف می نشست. خیلی خوب. اعتکاف هم احکامی دارد. می فرماید ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد. با زنان آمیزش نداشته باشید در حال اعتکاف. شما در اعتکاف هستید، در مساجد اعتکاف نشستید، دیگه جماع برای شما ممنوع است. دقت کنید جماع نکنید دیگه در هنگامی که اعتکاف معتکف هستید. ولو این که شب هست. این حد و حدود خداست. تلک حدود الله. این حد و حدود خداست. رعایت کنید. ببینید بنده مؤمن اینه که بگوید سمعنا و چی؟ و اطعنا. شنیدیم و اطاعت کردیم. خدایا ما را بیامرز. وظیفه مسلمان یا عادت مسلمان یا صفت مسلمان این نیست که بگوید سمعنا و عصینا. این صفت مشرکین و منافقین و کفار است. انسان مؤمن ما شنیدیم چشم، اطاعت مطلق یا الله، بدون چون و چرا، بدون این که ما بیایم ابراز نظر و رأی کنیم. سمعنا و اطعنا. زیرا که انسان مؤمن و زن مؤمنه حق ندارن در مقابل دستور الهی ابراز نظر کنن.
ما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان یکون لهم الخیرة من امرهم. ابراز نظر کنن، زن مؤمن، مرد مؤمن. آقا نظر من اینه که رمضان 1 ساعت بیشتر نباشه، 1 روز بیشتر نباشه. چرا 30 روز و 29 روزه؟ ابراز نظر نکنید. ما بنده ایم، شرط تسلیم است، نه کار دراز. مولانا میگه یک داستانی هم در این راستا. بنابراین وقت روزه اینه که ما شب تا قبل از ظاهر شدن سپید دم صادق، شفق صادق یعنی فرداش، ما میتونیم بخوریم، بیاشامیم، آمیزش، همه چی داشته باشیم. بعد از آن دیگه ثم اتموا الصیام الی اللیل، روزه رو تا شب کامل کنید. بعد از اینکه شفق صادق برای شما ثابت شد که اصطلاح قرآنی خیط الابیض من الخیط الاسود گفته، یعنی سفیدی روشنایی شب که مانند یک خیط ریسمانی است در سپید دم، برای شما واضح شد که الان صبح شد و شفق طلوع کرد، دست نگه دارید. امروز وقت سحری و وقت امساک و وقت اذانها واضح و روشنه، همش دیجیتالی شده. یعنی خداوند اینها را در اختیار مسلمانان قرار داده. همون که آیه‌ای که عرض کردم یسألونک عن الاهله قل هی مواقیت للناس والحج، خیلی دقیق، با دقیقه و ثانیه الان به ما تحویل میدن. یعنی این که دیگه لازم نیست ما حالا بریم نگاه کنیم که آیا این سپید دم طلوع کرد یا نه، شفق شد یا نشد، آقا کدوم طرف این. دیگه شما ساعت دارید، الان تلفن همراه دارید بهتون میگه که الان مثلا 50 ثانیه دیگه مونده به اذان صبح. تمام شد. یعنی شما دیگه آماده اید، مسواک زدید و تمیز لیوان آبم میخورید و آماده اید که اذان بگوید و بروید مسجد یا نماز سنت قبل از صبح بخوانید. خدا به همه ما و شما توفیق بدهد که اهل طاعت، اهل عبادت، اهل روزه، اهل تراویح و اهل نماز باشیم. از اینکه این برنامه را انتخاب کردید برای دیدن تشکر میکنم. خدا را میخواهم که به ما توفیق طاعت و عبادت بیشتری عطا فرماید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.